سلام دوستان، امروز اومدیم به یه پیاده روی دیگه توی یکی دیگه از خیابون‌های تهران، خیابان فردوسی. دوستان اگه تو تهران دنبال خرید کیف و کفش چرم هستید حتما به خیابان فردوسی سر بزنید. انواع کیف و کفش چرم رو میتونید تو این خیابون پیدا بکنید. اسم قبلی این خیابون علاءالدوله بود، ولی به افتخار شاعر معروف ایرانی فردوسی نامگذاری شده. این خیابون به صرافی‌ها هم اختصاص داره البته. تو این خیابون میتونید سفارتخونه های بعضی کشورها مثل آلمان، انگلیس و ترکیه رو هم ببینید. دوستان ممنون میشم اگر کانال من رو سابسکرایب بکنید و برای اینکه اعلان پست های من رو ببینید نوتیفیکیشن کانال یا همون زنگوله رو روشن بکنید.